سلام، به رادیو شهرزاد خوش آمدید. برای باخبر شدن از داستان‌های جدید سابسکرایب کنید و زنگوله رو فراموش نکنید. امیدوارم حال دلتون خوب و روزگار باب میلتون. مجموعه داستان‌های 1001 شب، حکایت شهرباز و برادرش شاهزمان، قسمت سوم. شهرباز بعد از شنیدن ماجرای خیانت سوگلی برادر و همچنین خیانت زنان حرمسرای خود گفت: از آنچه که در قصر تو رخ داد بسیار متاسفم و خوشحالم که آن دو خیانتکار را به سزای اعمالشان رساندی، ولی از اینکه تمام اهل حرمسرایم در روشنایی روز دست به چنین کاری بزنند در شک هستم. آیا تصور نمی کنی که ممکن است اشتباه دیده باشی؟ اگر تو برادر بزرگ و عزیز کرده من نبودی و به تو اعتماد کامل نداشتم، اجازه نمی دادم حتی چنین حرفی بر زبان آوری و اگر کس دیگری چنین حرفی می گفت فرمان قتلش را می دادم. آخر چطور ممکن است تمام افراد اندرونی قصر من نابکار و خیانت پیشه باشند و حتی یک نفرشان هم حرمت مرا نگه ندارد؟ نه برادر جان، یقینا تو در اثر آن حادثه ناگوار و این راه دراز بیمار گشته و دچار مالی خولیا شده ای. شاهزمان گفت: برادر جان، من نه گرفتار مالی خولیا شده ام و نه دید خود را از دست داده ام. پنجره اتاق من که مهمانسرای خصوصی توست و حیات اندرونی تو باز می شود و من که اکنون با همین چشمان خود گنجشک نشسته بر روی درخت کنار استخر را می بینم، آخر چطور ممکن است دچار اشتباه شده باشم؟ من پیشنهادی برای تو دارم و آن این است که در اندرون قصر شایع سازی کن برای یک برنامه شکار. به مدت طولانی تری دوباره عازم سفر خواهی شد. شهرباز میان حرف برادر پرید و گفت: وقتی هیچ کدام در قصر نباشیم چه نتیجه خواهیم گرفت؟ شاهزمان گفت: برنامه سفر شکار رفتن خود را به همه اعلام میکنیم، اما ابتدا خدم و حشم را راهی کرده و به آنها خواهیم گفت که خیمه و خرگاه را برپا کند تا ما هم به آنها بپیوندیم. در اندرون قصر تو هم این گونه وانمود میکنیم که با خدم و حشم راهی شده ایم، ولی خود را از چشم دیگران دور کرده و در گوشه‌ای پنهان میشویم. من اطمینان دارم آن ماجرای هولناک دوباره رخ خواهد داد. شهرباز گفت: من به خاتونهای حرمسرا و کنیزانم اعتماد کامل دارم، اما به احترام پیشنهاد و خواسته تو این کار را هم انجام خواهم داد. شهرباز قصد سفر و رفتن به شکار برای مکانی دورتر و مدتی طولانی تر را در قصر خود شایع کرد. اما روز سفر آن دو برادر پس از خداحافظی از اهل اندرونی در گوشه‌ای پنهان شدند. در حالی که شهرباز با خود فکر می‌کرد آنچه که برادرش گفته یک اندیشه مالی خولیایی بیش نیست و او قصد دارد ضعف‌های دربار خود و بی‌کفایتی‌اش در نگهداری اندرونی‌اش را در دربار وی هم جلوه‌گر کند، اما هنوز ساعتی از روز و برآمدن خورشید نگذشته بود که اهل نابکار حرمسرا دوباره دور استخر باغ بساط عیش و نوش گستردند و گستاخانه به فسق و فجور پرداختند. شهرباز وقتی آن صحنه را دید به شدت متأثر شد و به گریه درآمد و از برادرش چاره خواست. شاهزمان گفت: اگر حاضری این رسوایی بزرگ را به جان بخری، همکنون دستور بده که جلادان تمامی این خیانتکاران را از دم تیغ بگذرانند و الا دم فرو بند و هر چه دیدی فراموش کن. شهرباز گفت: راه سومی هم وجود دارد و آن چشم پوشی از سلطنت و ترک درباری چنین آلوده است. بهتر است راه بیابان در پیش بگیرم و ترک دیار و خانمان کنیم و در گوشه‌ای از زمین خدا گمنام و ناشناس زندگی کنیم که این پادشاهی ارزش چنین ننگی را ندارد. شهرباز و شاهزمان بی آنکه کسی متوجه شود در تاریکی شب از قصر بیرون آمدند و بدون هدف معین و مقصد مشخص راه بیابان در پیش گرفتند.
چند روزی در بیابان راه رفتند تا به ساحل دریای عمان رسیدند. در آنجا درخت تناور و سرسبزی دیدند که چشمه آب زلالی در پای آن می جوشید. دو برادر آزرده خاطر و خسته پای آن چشمه نشستند تا اندکی بیاسایند و آبی بیاشامند. هنوز جرعه‌ای به لب نبرده بودند که دیدند در دوردست غباری به هوا برخاسته و غرشی سهمگین زمین و زمان را به لرزه درآورده است. ترس سراپای وجودشان را فرا گرفت. برای پنهان ماندن از نظر به بالای همان درخت رفتند و خود را لابلای شاخ و برگ‌ها پنهان کردند. دیدند غولی بی شاخ و دم و عفریتی زشت بدقواره به پای چشمه رسید. در حالی که صندوق بزرگی روی سر خود داشت، هیولا صندوق را از روی سر بر زمین گذاشت. در آن را باز کرد که پریوشی آدمی پیکر و دختری آفت دل از درون صندوق بیرون آمد. و اما قصه آن دختر زیبارو از این قرار بوده است که غول بی شاخ و دم از مدت‌های قبل شیفته آن دختر زیبا شده و دل به مهر او سپرده بود. همیشه هم در پی یافتن فرصت برای ربودن او بود تا در شب عروسیش آنگاه که او برای آرایش به همراه چند تن از محرمان از خانه بیرون می آید او را می رباید و همراه خود می برد. زمانی که غول بی شاخ و دم کنار چشمه و زیر درختی که شاه زمان و شهرباز بالای آن پنهان شده بودند، صندوق را از سر پایین آورد و در آن را بگشود و آن پریچهر از داخل آن بیرون آمد. غول به آن زن زیبا گفت: در طول راه صندوق تو را روی سر گرفته و آمدم. حال خسته‌ام و دلم می‌خواهد بخوابم. تو مثل همیشه بالای سرم بنشین و مراقب اطراف باش و هرگاه خطری پیش آمد آنگونه که می‌دانی مرا بیدار کن. غول با گفتن این حرف سرش را روی زمین گذاشت و چشمان خود را بست و صدای خرناسه‌اش به آسمان رفت. پس از چند دقیقه که خواب عفریت سنگین شد، دخترک از جیب بزرگ خورجین مانند جامه خود ریسمانی درآورد که آن ریسمان از داخل حلقه بسیاری از انگشتری‌ها رد شده بود و دخترک همچون عابدی که دانه تسبیح بشمارد با صدای بلند شروع به شمارش آن انگشتری‌ها کرد. با صدای بلند از یک شمرد و به 10، 20، 50، 70 و 100 و بالاخره تا رقم 570 آنگاه با صدای بلند گفت: امیدوارم در این یک شبانه روزی که این جادوگر بیشاخ و دم خواب است مردی از راه برسد و انگشتری 571 را هم از او بگیرم. ملکزادگان بالای درخت پنهان شده وقتی دختر را دیدند که با آن صدای بلند دانه‌های انگشتری را می‌شمارد و با خود حرف می‌زند، از بالای درخت پایین آمدند و در مقابل آن زن ایستادند. زن بدون آنکه از مشاهده آن دو برادر ترسی احساس کند با صدای بلند گفت: چقدر خوب! امروز تعداد انگشتری‌های من 572 عدد خواهد شد. و سپس از آن دو برادر دعوت کرد تا در کنار او بنشینند. آنگاه زن گفت: خیالتان راحت باشد که این دیو تا فردا همین وقت از خواب بر نخواهد خاست، مگر به نوعی که فقط من می‌دانم و خودش یادم داده. البته آن هم در مواقع خطرناک که عفریت‌ها و غول‌های بیشاخ و دمتری پیدا شوند، نه الان که دو شاهزاده مثل شما آمده اند. وقتی دو برادر نگاه نفرت انگیز زن زیباروی را به غول دیدند، از زن پرسیدند: حالا که میگویی این غول تا صبح فردا از خواب بیدار نمی شود، پس چرا نمی گریزی؟